جناب آقای محتدی، افشای فایل صوتی آقای ظریف دارای چه اهمیتی است و از نظر جناب عالی مهمترین بخش این مصاحبه و اظهارات چه بود؟ با سلام به شما و به همه بینندگان عزیز. به نظر من مهمترین وجه این گفتگوی افشاگران عبارت این بود که در هم ریختگی و آشفتگی و بیدر و پیکری و جمعی اسلامی رو نشون میداد، تفرقه و اختلاف در نشون میداد، اما این بیشتر هم برمسته و از بیرون داده. و مهمترین نکته از لحاظ محتوا برای من از این بود که نشون داد که سپاه پاسداران مقدرات ایران و ایران رو به دست داره و بدون کوچکترین توجهی به سرنوشت ایران رو بازی قدرت خارجی ماجراجویی هاش کرده و خصوص این حالت ابتکار عمل ندارن وابسته و متصل به سیاست خارجی کشور روسیه هست. بسیار ممنونم جناب محتدی. از اتاق فرمان خواهش میکنم که مشکل صدا رو برطرف بکنن تا بتونیم توضیحات و صحبت‌های آقای محتدی رو واضح‌تر داشته باشیم. جناب شهدای خدمت جناب عالی هم عرض سلام دارم و نظر و دیدگاه شما رو جویا میشم. به نظر جناب عالی مهمترین بخش اظهارات و گفتگوی افشا شده آقای ظریف کدوم بخشش هست؟ با سلام خدمت شما و همچنین دبیر کل حزب کمالی کردستان ایران آقای محتدی گرامی. ابتدا میخوام که امروز روز اول جهانی، روز اول کارگران است، در حقیقت جهانی کارگر است و روز اول ماه می در حقیقت 11 اردیبهشت. این روز رو من تبریک میگم به همه زحمتکشان ایران و همه کارگران ایران و امیدوارم که بتونن در حقیقت در آینده در یک نظام دموکراتیک صاحب منزلت و جاه و در حقیقت جایگاه خودشون بشن. ببینید آقای کیانی، جناب محتدی خوب شروع کردن. ابتدا به ساکن ما بایستی در حقیقت ببینیم که این نوار رو ما در چه کنتکسی بررسی میکنیم. این اصل موضوع هست. اگر این کار رو نکنیم ممکنه دچار خطای ارزیابی بشویم. این کنتکسی که این نوار از دلش میاد بیرون، نواری که با طراحی آقای حسام الدین آشنا مهره امنیتی، محمود واعظی سخنگوی دولت، مصاحبه گری سعید لیلاز و در حقیقت آقای ظریف میاد بیرون، شامل 33 تا فایل صوتی هست از 22 وزیر در حقیقت دولت با یک پروژه 3 میلیاردی. این الکی و به طور تصادفی بیرون نیومده. بنابراین بایستی مطرح کرد که بدون هماهنگی با بخش‌های قدرت اصلی نظام این نوارها نمیتونسته تهیه بشه و نمیتونسته بیرون بیاد. اساس این نوار حکایت میکنه از اینکه بی‌آیندگی این نظام از همگسیختگی و استیصال نظام است و بنبست حاکمیت رو در حقیقت میرسونه بعد از 40 سال بحران‌های سیاسی، اقتصادی، اجتماعی و بین‌المللی و منطقه‌ای که ایجاد کرده در حقیقت به جایی رسیده که مجبور میشه با این یک کاری بکنه. این کار من اسمشو میذارم جراحی در قدرت جمهوری اسلامی، جراحی بیرحمانه و برای مهندسی در حقیقت نجات جمهوری اسلامی اومده بیرون. اگر در حقیقت در این کنتکست، در این چارچوب ما نتونیم قضیه رو بررسی بکنیم ممکنه دچار اختلاف دید بشیم. طبیعتا موضوعهای اصلی که این نوار بهش میپردازه، شما سوال کردید، مسئله برجام، مسئله قدرت در داخل هست و مسئله مناسبات با دول جهانی و جایگاه ایران در جهان است که در بخش‌های بعدی بهش می‌پردازیم. حتما. بسیار ممنون و سپاسگزارم.